شاگردان عزیز، امید که روز خوب و خوش را آغاز کرده باشین. فراهر سروری هستم، مدرس مضمون ریاضی شما از صف ششم الی 12. موضوع ما درسی امروز ما شاگردان عزیز قوانین مشتق می باشد. قوانین مشتق برای دریافت مشتق توابع شاگردان عزیز بعضی از قوانین استفاده می شود که آنها را قوانین مشتق یا هم قضیه های مشتق یاد میکنم. خب بعضی از قوانین شاگردان در مشتق وجود دارد که ما را در حل سوالات خیلی کمک میکنن. پس میریم به طرف قانون اولش. قانون اول مشتق یک تابع ثابت همیشه مساوی و صفر است. و چی معنی شاگردان؟ یعنی اگر وای ما مساوی باشه و سی مشتقش یعنی وای زبر ما مساوی با چی میشه؟ مساوی با صفر میشه. این بود قانون اول مشتق. اگر یک مثال کار بکنید وای ما مساوی باشه با 5 مشتقش اگر بگیریم مشتق اولش مساوی با چی میشه؟ مساوی با صفر میشه. دومین قانون برای دریافت مشتق یک متحول توان دار توان را ضریب قرار داده و یکی از توان تفریق یا هم کم میکنه. به چی شکل شده باید؟ این متن به چی معنا؟ یعنی اگر ما داشته باشیم y مساوی است با x بنمای n یعنی توان داشته باشه چگونه مشتقش میگیریم؟ پس می‌نویسیم y ضرب مساوی است با توان ضریب قرار میدیم یعنی n ضرب x بنمای n یکی از توان کم میکنه. شکل میریم این مثال کار میکنیم. اگر داشته باشیم y مساوی است بر x بنمای 3 چگونه مشتقش میگیریم؟ y ضرب مساوی است بر 3 ضریب قرار میدیم x بنمای 3 منفی 1 مساوی است بر 3x از توان که اکش کم بکنیم میمونه 2. پس مشتقش 3x بنمای 2. این هم شاگردان عزیز دومین قانون در سومین قانون شاگردان عزیز مشتق حاصل جمع دو تابع مساوی است و حاصل جمع مشتقات آنها. یعنی حاصل جمع دو تابع مساوی میشه به حاصل جمع مشتقات آنها. و چی شکل شده باید؟ یعنی اگر ما داشته باشیم یعنی y ما مساوی باشه به u جمع v اگر بخوایم مشتقش بگیریم از هر یکی از تابع جداگانه میگیریم و می‌نویسیم y ضرب مساوی است به u ضرب جمع v ضرب یعنی مشتق u جمع مشتق v.
بریم به طرف مثال شاگرد. اگر داشته باشیم y ما مساوی باشه به x مربع مثبت 3x مشتقش میگیریم. y برای ما مساوی است و چون توان داره با در نظر داشتن قانون دوم چیکار میکنیم؟ توان رو به شکل ضریب قرار میدیم، یک استان کم میکنیم میشه 2x مثبت 3 به شکل ضریب ما میتونیم مشتقش دریافت. اگر بخوایم مشتق دومش هم دریافت کنیم میتونیم مساوی است به 2. چهارمین قانون شاگرد عزیز. چهارمین قانونی که در حل سوالات مشتق با شما خیلی همکاری میکنه به شکل ضریب است. مشتق حاصل تفریق دو تابع مساوی است و حاصل تفریق مشتقات آنها. عیناً مانند جمع، یعنی اگر ما داشته باشیم تابع y مساوی است و u منفی v، تابع مشتق از اینا را چه رقم دریافت میکنیم شاگرد؟ مشتقش مساوی میشه با y مساوی است و u زبر یعنی مشتق u منفی v زبر مشتق v. خب یک مثال حل میکنیم به خاطر دانستن بهتر سوال. اگر داشته باشیم y مساوی باشه به x برای 3 منفی 2x چگونه مشتق از زیر دریافت میکنیم؟ مشتق y مساوی است و با در نظر داشتن قانون دوم چیکار میکنیم؟ توان را ضریب میسازیم 3x یکی هم از توان کم میماند 2 منفی 2 به شکل ضریب ما میتونیم چی کنیم؟ دریافت میکنیم. مشتقش شما میتونید شاگرد مثالهای بیشتر حل بکنید. پنجمین قانونی که در مشتق وجود داره برای دریافت حاصل ضرب دو تابع مشتق تابع اول را ضرب در تابع دوم و مشتق تابع دوم را ضرب تابع اول به چی شکل؟ یعنی اگر داشته باشیم y مساوی است به u ضرب v چگونه مشتق از زیر میگیریم به شکل ضریب y زبر مساوی است به u زبر ضرب v جمع v زبر ضرب u. با در نظر داشته اینمی فرمول یعنی مثال حل میکنیم شاگرد عزیز. اگر داشته باشم که y مساوی باشه به x برای 3 ضرب x برای 2 منفی 3 چگونه مشتق از زیر شاگرد عزیز دریافت میکنیم؟ ما گفتیم نه y زبر مساوی است به u زبر ضرب v جمع v زبر ضرب u. با استفاده از این قانون میگیریم حل میکنیم. y مساوی هست به 3x برای 2 ضرب x مربع ضرب 3 علامه مثبت میگیریم 2x ضرب x برای 3 بشه. می‌نویسیم y مساوی است و ضرب می‌زنیم 3x مربع را یک بار بود x مربع میشه 3x تعاون رو با هم دیگر جمع میکنیم میشه 4 3x برای 4 منفی ضرب مثبت میشه منفی پس می‌نویسیم 3 9x برای 2 جمع 2x ضرب x برای 3 بکنیم میشه 2x برای 4 مساوی است. 3x برای 4 با 2x برای 4 جمع میکنیم میشه 5x برای 4 منفی
9x بنمایه 2. به این شکل ما تانستیم ساده بسازیم شاگردای عزیز. خب شاگردای عزیز، این بود آخرین جلسه از درس ریاضی. امید که چیزی از درس های امروز ما آموخته باشین. شما میتونین که درس های ما را دنبال بکنین و در صورت مشکل در قسمت کامنت بر ما پیام بگذارین و ما در راوند تیبل های خود برای شما مشکلاتتان حل خواهیم کرد. خداحافظ و نگهدار.